قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. گفتند از پروردگارت بخواه برای ما بیان کند که نهایتاً آن گاو چه گاوی است، زیرا این گاو بر ما مبهم و مشتبه شده و اگر خدا بخواهد به شناخت آن گاو هدایت خواهیم شد. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. گفت او میگوید گاوی است که نارام است تا زمین را شخم زند و نه زراعت را بیاری نماید. سالم است و رنگ مخالف رنگ اصلی در آن نیست. گفتند اکنون حق را برای ما آوردیم، پس آن را ذبح کردند در حالی که نزدیک بود فرمان خدا را اجرا نکنند. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. و هنگامی که کسی را کشتید و درباره او به نزاع و ستیز پرداختید و خدا آشکار کننده چیزی است که پنهان می داشتید. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. پس گفتیم پاره از آن را به مقتول بزنید. خدا مردگان را این گونه زنده می کند و نشانه های خود را به شما نشان می دهد تا بیندیشید. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. سپس دلهای شما بعد از آن سخت شد مانند سنگ یا سخت‌تر، زیرا پاره از سنگ هاست که از آنها نهر می جوشد و پاره از آنها می شکافد و آب از آن بیرون می آید و پاره از آنها از ترس خدا سقوط می کند و خدا از آن چی انجام می دهید بیخبر نیست. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. آیا امید دارید که به شما ایمان بیاورند در حالی که گروهی از آنان کلام خدا را همواره میشنیدند، سپس بعد از آن که درک میکردند به دلخواه خود تغییرش میدادند، در صورتی که میدانستند با کلام خدا و به مردم جوی حق خیانت میکنند. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُم بِمَا فَتَحَ الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم افلا تعقلون. و هنگامی که با مؤمنان دیدار کنند میگویند ما ایمان آوردیم، و چون با هم خلوت میکنند از روی اعتراض و ایراد
به یکدیگر میگویند چرا حقایق را که خدا برای شما بیان کرده به مؤمنان میگویید؟ در پیشگاه پروردگارتان بر ضد شما استدلال کنند. آیا تعقل نمی کنید که نباید زمینه استدلال بر ضد خود را در اختیار مؤمنان گذارید؟ اولا یعلمون ان الله یعلم ما یسرون و ما یعلنون. آیا نمیدانند که خدا آنچه را پنهان می‌دارند و آنچه را آشکار می‌کنند می‌داند؟ و منهم امیون لا یعلمون الكتاب الا امانی و انهم الا یظنون. و گروهی از یهود که جاهل و بیسوادند که جز بافته‌های دروغین نمی‌دانند و حالان که سبب عدم تحقیق و دنبال نکردن علم و دانش فقط در مسیر گمان و خیال واهی قدم برمی‌دارند. وویل للذین یکتبون الكتاب بأیدیهم ثم یقولون هذا من عند الله لیشتروا به ثمنا قلیلا فویل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. پس وای بر کسانی که با دستهایشان نوشته را می نویسند سپس می گویند این نوشته سوی خداست تا با این بهای ناچیز به دست آورند. پس وای بر آنان از آنچه دستهایشان نوشت و وای بر آنان از آنچه به دست می آورند.